دوستان گل من سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. خیلی خوش اومدید به فال خودتون. قراره که امروز توی این فال از خبرهای وعده نزدیک و دور بهتون بگم و این خبرها رو متوجه شو، ازشون استفاده کن برای ساختن بهترین آینده‌ای که با دید باز میتونی به سمتش بری. ازت درخواست میکنم که نیت کنی و من به نیت خبرهایی که وقتی بشنوی میتونه زندگیت رو زیر و رو کنه، کارتای تاروت رو برات بر میزنم و میریزم. به نیت تو اخبار در وعده نزدیک و دور کارت ها بر زده میشه و برای شما ریخته میشه. به امید خداوند و به کمک کائنات. خب بریم ببینیم که چه خبرهایی در پیش هست. دست کارت اول کارت تاروت ارواح یا اشباح هست. من یه خبر غیر منتظره رو توی کارت اول میتونم ببینم که باعث خوشحالی فراوان بعد از یه قصه کوتاه مدت برات خواهد شد. کارت های من داره خبر میده که علیرغم اینکه آدم‌های حسود هر لحظه منتظر هستن که خدای نکرده زیر پای شما خالی بشه، اخباری در راه هست که میتونه حتی باعث حسادت بیشتر اون آدم‌های حسود شه، ولی زیر پای شما خالی نخواهد شد. خبر از یه رشد بزرگ، یه پیشرفت واقعی و چیزی که تو همیشه به دنبالش بودی، کارت های ارواح ما بهتون میدن. وعده زمانی این خبر عالی که پیشرفت بزرگ هست رو بین 2 تا 3 وعده نشون میده. 2 تا 3 وعده‌ای که برای بیش از 50% از دوستانم میشه گفت که 2 تا 3 ماه هست و اخبار خیلی بزرگ و پخش شونده توی اون اشخاص یا آدم‌های دور و بر شما به چشم می‌خوره و راجع به خود شخص شما هست. من جمله از اتفاقهای دیگه وعده نزدیک یا دور شما، کارت‌ها داره از یه تغییری که به روشنی تبدیل خواهد شد حرف میزنه. شاید ناچار مجبور به انتخابی شدی یا از روی ناچاری یه تصمیمی رو توی یه تنگنایی گرفته باشی و نگران تصمیمی هستی که گرفته شده یا کاری که انجام شده ولی نتیجهش نامعلوم میتونه باشه. کارتای من میگه چیزی که در دل تو آشوب به وجود آورده به روشنی تبدیل خواهد شد. وعده زمانیش رو نهایتاً تا 4 هفته دیگه نشون میده و به زودی تغییراتی که شما متوجه خواهی شد توی اون مشکل تصمیم عالی گرفتید به وجود میاد. شما لمسشون میکنید اون تغییرات رو و توی زندگیتون یه خوشحالی بزرگ هم به وجود خواهد اومد بابت یه تصمیم درست در یه جایی که مشقت و سختی براتون وجود داشته. کارت‌های ارواح خیلی قشنگ دارن ما رو راهنمایی میکنن و میگن احتمالاً در وعده‌ای که بین 1 تا 2 هفته آینده هست یا صدقه‌ای رو میدی یا نذری ادا میکنی. این صدقه دادن، ادا کردن نذر بابت حل یه مشکل بزرگ و همچنین بابت به وجود اومدن 2 تا فرصت فوق‌العاده در زندگیتون هست که باعث میشه شما از روی خوشحالی این قدم قشنگ و بجا رو بردارید. انشالله که خیر هست و پر از روشنی براتون خواهد بود. 3 نفر دور و بر شما دوستدار واقعی شما هستن. شادی شما باعث شادی اونها و خوشحالی اونها باعث خوشحالی تو هم میشه. غم و غصه هاتون روی همدیگه اثر میذاره. این 3 نفر قراره شما رو سورپرایز کنن
یا به دیدار شما بیان یا شما از اونها برید دیدن کنید و انرژی خوب بگیرید. احتمال داشتن یه دور همی که انرژی فوق‌العاده خواهید گرفت زیاد هست. برای 40% از دوستانم میگه این دور همی به خاطر رسیدن به یک موفقیت و جشن و سوری هست که داده میشه. این موفقیت میتونه مربوط به تو باشه و تو بخوای که این 3 نفر رو مهمان خودت کنی یا با گفتن یه اتفاق خوب و یه موضوع پر جنجال و پر از چالش باعث خوشحالیشون بشی و شادی شما بین اونها هم تقسیم خواهد شد. از دیگر اتفاقهایی که توی وعده نزدیک برای شما دیده میشه بهتر شدن روابط هست. چه روابط مربوط به محیط کارت باشه، شغلت باشه اگر شاغل هستی، چه روابط مربوط به روابط خانوادگی و همچنین احساسی باشه. توی این زمینه کمی دخالت‌هایی دیده میشه که این دخالت‌ها خواسته یا ناخواسته روابط شما رو مختل کرده. اختلالی که به وجود اومده توسط دخالت شخص یا اشخاصی قابل کنترل هست. من خبرهایی رو دارم میبینم راجع به این که اشخاصی که مداخله گری میکردن در روابط شما، هر رابطه‌ای که گفتم شما ممکن هست در اون یه سری جنجال و چالش براتون به وجود اومده باشه. افراد مداخله گر توی این موضوع قراره سر جای خودشون بشینن و دست از دخالت کردن بردارن. من برای بعضی از دوستانم که توی مرحله کاتی یا فاصله یا حتی دلسردی احساسی قرار دارن خبرهایی رو از پادرمیونی جنس مخالف برای بهتر شدن رابطه در کارت خودم میتونم براتون ببینم و تفسیرش کنم. مثلا یک شخصی که پادرمیونی کنه بیشتر منظورش هست، ولی این شخصی که پادرمیونی میکنه 100% جنس مخالف شما هست. عزیز دلم، یه خبر بزرگی رو بهت بدم و بگم که زندگی شما ممکن هست با شنیدن این خبر واقعا براتون زیر و رو بشه. چرا که کارت های من میگه اگر شما احساس سنگینی میکردید، اگر شما احساس میکردید گره و بستگی غیرعادی در زندگیتون دارید، در حد خیلی زیاد این انرژی منفی از شما دور شده و بهتره بگم پاکسازی براتون به وجود اومده. مخصوصاً اگه در جهت دفع یه انرژی کاری انجام داده باشید، در جهت دفع مثلا کار دعایی یه قدمی برداشتی، مطمئنا من تأثیرش رو در زندگی شما خیلی زیاد دارم میبینم و بهتون بگم که از ماه پیش روی شما، ماه آینده، اون چیزی که براتون بسته بوده باز خواهد شد. بهتون این خبر رو دادم و میگم حواستون جمع باشه که مجدد این انرژی منفی سمت شما نیاد. حتما که اگر بلد هستید حصار شمع برای خودتون درست کنید و روشن کنید. نمک برمیدارید دوره یک شمع قلمی روشن میکنید و میریزید تمام و به نیت حصار کردن خودتون از این که انرژی های منفی مجدد سمت شما نیاد. انشالله این حصار رو تشکیل بدید و روشن کنید. دوستانی که میخواید حرفتون برو داشته باشه، شخصی هست که از طرف تو میخواد یک کار خاصی رو ببینه یا یک قدم خاصی براش برداری یا حتی خودت رو به اثبات برسونی برای اون یه نفر. ایشون چشم انتظار هست. خبری که میتونم بهت بدم نشستن شما روی صندلی هست که منتظرش بودی. با موفقیت جایگاهی رو به دست میاری. وعدهش بین 3 تا 4 وعده هست
برای بعضی از دوستانم ممکن هست بین 3 تا 4 ماه هم طول بکشه و این صندلی و جایگاهی که تو به دنبالش بودی مطمئناً از آن تو هست و میتونه شما رو وارد یه دوره آسونی از زندگیتون کنه که قبلا این مسیر رو تجربه نکرده بودی. اگر از طرف شرایط عاطفی دلنگران هستی، این دلنگرانی برطرف میشه. فقط نذار که حرفای دیگران یا خبرهای فیک، الکی، دروغی که به گوشت میرسه شما رو تحت تاثیر بذاره و شما با توجه به حرفهای دیگران یا اخبارهای دیگران تصمیم گیری های عجله‌ای و یهویی رو از خودتون باید دور کنید. احتمال داشتن یا شنیدن خبرهای دروغی در یک هفته آینده و از همین الان تا یک هفته آینده میتونه زیاد باشه و سعی کنید تصمیم گیری های عجله‌ای نکنید، بیشتر کنکاش کنید در موضوع ها و سعی کنید خبرهایی که ممکن هست شما رو به تصمیم گیری های عجولانه منتهی کنه برسونه به اونها اصلا گوش ندید. صرفاً اگر میتونید احساساتتون رو کنترل کنید و کلاً اگر به دنبال اخبار هستید از یه منبع درست خبرها رو گوش بدید، در این یک هفته آینده از همین الان تا یک هفته آینده خیلی میتونه به نفعتون باشه. خب عزیزان دل من، میخوام دست کارت دوم تاروت رایدر برای شما و به نیتتون بر زده بشه و از خبرهای وعده نزدیک و دور بهتون بگم. نیت کن. اگر نیت نکردی حتما میتونی چشمای خودت رو ببندی و انرژی بفرستی و جواب سوال هایی که توی ذهنت هست رو توی این فال تا آخر دریافت خواهی کرد. بریم ببینیم که کارت تاروت رایدر چه خبرهایی برای شما داره. یه نفر آماده و مهیا شده، پولی در دستش دیده میشه. احتمالاً شخصی باشه که برای رفع یه مشکلی از تو قدمی برداره یا شخصی باشه که این شخصیت به شما قول داده بوده اگر پولی به دستش بیاد اون قولش رو عملی میکنه. کسی که منتظر بودی پولی دستش بیاد تا به قولش عمل کنه حتما که به زودی به قولش عمل خواهد کرد. از یک هفته نهایتاً تا 3 هفته آینده تغییراتی توی زمینه مالی برای این یه نفر دیده میشه. کارت های تاروت من خبر میدن از اخباری که مربوط میشه به مسائل خانوادگی. اگر آدم‌های دور و بر، اگر خانواده شما ممانعت می‌کردند از اینکه شما یه کاری رو انجام بدید یا یه تصمیم گیری رو بخواید که عملی کنید، ممانعت‌ها رفته رفته کمتر و بعدش کلاً از بین خواهد رفت. این ممانعت هایی که بیشتر جلوی آزادی عمل شما رو گرفته بوده یا شما رو از یه مسیر بسیار عالی به دور کرده بوده حتما که برطرف میشه. کمرنگ شدن دخالت ها یا شاید ممانعت به وجود آوردن خانواده و مخالفت اونها رو تا 8 وعده دیگه نشون میده. 8 وعده نزدیک و از بین رفتن کامل این مسائل یا گرفتن آزادی عمل از شما رو نهایتاً تا 10 وعده دیگرش بعد از این 8 وعده نشون میده که به وجود خواهد اومد. آزادی عمل رو کارت های تاروت من به خوبی دارن نشون میدن که به دست خواهی آورد. خبری که برای شما دارم بارش پول، سکه و دارایی روی سر شما هست. خبری که هست میگه گشایش براتون در راه هست. از 0 مطلق، از یه چیزی که نداشتی 8 برابر شدن.
یعنی اولین چیزی که به دست بیاری 8 برابریش رو به زودی به دست خواهی آورد. دوست مهربون من، اگر شغل و کاری داری که بهت نتیجه مد نظر رو نداده، تا 8 وعده صبر کن و اگر نیاز میبینی که در شغلت کمی تغییرات کوچیک حتی به وجود بیاری، حتما که به وجود بیار. چرا که کارتای من میگه بعد از یک صبری گشایشی توی یه مسئله مالی وجود داره. عزیزانی که حتی به دنبال گرفتن وامی بودید که یا قرضی بودید که فعلا براتون مشکل به وجود اومده بوده، یا ممکن هست حتی ضامن اون مسئله برای شما درست نشده بوده، انشاءالله بین 2 تا 8 وعده دیگه رفع مشکلاتی که میتونه مربوط باشه به گرفتن وام، قرض و یا حتی رسیدن پولی از یه جایی به دستتون به وجود خواهد اومد. شراکت برای شما خوب دیده میشه، مخصوصا اگر کار دوم به بعد میخواید داشته باشید، ولی شراکت با هر کسی براتون جالب دیده نشده. در انتخاب شریک خیلی دقت کنید. اگر شریک جنس مخالف شما هست، سعی کنید که فقط شراکت مد نظر مالی باقی بمونه و شراکت احساسی همزمان با شراکت مالی براتون به وجود نیاد که این امر براتون خوب دیده نشده. یه خبری رو میبینم تا 4 وعده نزدیک تا 4 روز دیگه به گوشتون میرسه و شما خیلی تعجب میکنید بابتش و حتی منتظر ادامه اون خبر میمونید، چرا که علامت سوالهای بزرگی در ذهنتون به وجود میاره. خبری که دیده میشه در ذهن شما به وجود میاد که این خبر علامت سوالهای زیادی براتون به وجود میاره. علامت سوالهای به دنبال بقیهش بودی تا 3 روز دیگه به گوشت خواهد رسید. اگر خبری بود که خواستی یه تصمیم بگیری، 3 روز دیگه صبر کن که ابعاد پنهان همون خبر سوال برانگیز برات آشکار خواهد شد و اون موقع هست که میتونی تصمیم فوق‌العاده تری نسبت به تصمیم قبلی واسه خودت بگیری. در خواب و رویا، خوابها و رویاهایی دیده میشه که ممکن هست شما رو به فکر فرو ببره یا حتی خواب و خیال راحت رو ازتون گرفته باشه. اخباری که در خواب و رویا به شما داده میشه خبرهای صادقه هست و معنی و تفسیر دارن. در این چند وعده پیش رو لطفاً که نسبت به اینکه توی خوابها چی میبینید حساس تر باشید و سعی کنید که اونها رو در ذهن خودتون نگه دارید. مسائلی رو دارم میبینم در کارتای تاروت رایدر که داره میگه خبرهایی که تو باید مطلع بشی و میتونه توی زندگی تاثیرگذار باشه، بسیاری از اونها از عالم رویا به سمت شما میاد و شما رو با خبر میکنه، طوری که حتی اگر خوابت یادت نباشه یا حتی اگر معنی رویایی که دیدی رو هم متوجه نشی، شما از درون راهنمایی خواهی شد. انگار یک ندایی از درون شما رو از راهی یا منع میکنه یا اینکه شما رو بیشتر هول میده توی یه راهی که گفته میشه میتونه تعجب برانگیز باشه که چرا یک ندایی از درون، یه صدایی، یه احساس قلبی تو رو به سمت یک کاری داره هول میده و سوق میده. انشالله که خیر و خوب هست و میگه که شما متوجه یه پیغام مستقیم از طرف خداوند و کائنات خواهید شد و ندای درون، عالم رویا، هر دوی اینها این خبرها رو دارن پیشا پیش به شما میفرستن. اتفاقهای جنجالی که توی این چند وعده براتون به وجود اومده یا خبرهای جنجالی که توی این چند وعده به گوشتون رسیده، شما یه جورهایی انگار از ته دل از اونها با خبر بودید یا اینکه درونتون طوری بوده که منتظر یه سری خبرهای جنجالی بودید و میدونستید داره خبرهایی به وجود میاد. این خبرهای جنجالی در ابتدا ممکن هست خیلی پر سر و صدا باشه،
ولی سر و صداش خیلی سریع خواهد خوابید و به حالت روال معمول خودش برمیگرده. بهتره که خودتون رو درگیر یه سری خبرهایی که ممکن هست شما رو از پیش رفتن توی زندگیتون بذاره یا همه کارتون رو تعطیل کنید و ندونید باید چی کار کنید، باید از این اخبار تا میتونید خودتون رو دور کنید، چرا که هیچ کدوم از این خبرهای جنجالی توی روند زندگی شما تاثیر آنچنانی ندارن. اگر تمرکز روی خودتون و کارهای خودتون بذارید خیلی میتونه براتون بهتر باشه و موقعیت سازتر باشه. پس با خبرهایی که به گوشتون میرسه سعی کنید که وقت خودتون رو تلف نکنید یا موقعیت‌ها و فرصت‌های خوب رو از خودتون دور نکنید. دوستان مهربون من، اگر سر کار یا شغلی میری که 50-50 هست برای تو، یا اینکه شغلی رو داری که زیاد ازش خوشت نمیاد، کمی گفته میشه اگر مبلغ پولی که به شما داده میشه سر جاش هست، در وعده مقرر شده به شما داده میشه، یه چند وقت باید صبر کنید تا از سر اون محیط کار برات کار دیگه ای درست شه. در غیر این صورت اگه یه جایی کار میکنی یا شاغل هستی یا اگر کسی هست که مدام امروز و فردا میکنه که بهت پولی رو بده، احتمال اینکه این پول به شما پرداخت نشه میتونه باشه. پس باید حواستون رو جمع کنید، خیلی سریع تکلیف خودتون رو در این مسائل خیلی سریع مشخص کنید و همش به امروز و فردا نسپارید و به دنبال حق و حقوقی باشید که ممکن هست در پرداخت اون حق و حقوق مدام امروز و فردا میشه. خب دست کارت سوم و ببینیم که کارت های تاروت سوم ما از اتفاقهای پیش روی شما در وعده نزدیک و دور چی به ما میگه و چه خبری ممکن هست که باعث این بشه که مسیر زندگی شما زیر و رو بشه. خب اگر دلت شکسته و ناراحت هستی، اگر شخصی برات دل شکستگی به وجود آورده، خودش نادم و پشیمون هست، این شخصیت رو میشه گفت که به دنبال ثبات و تعادل هست. از اینکه مدام اعصابش یا اخلاقش روی عملکردش، حرفاش داره تاثیر میذاره، ناراحت هست. میدونه که یه چیزی رو بیش از حد سرد و گرم کرده و باعث ناراحتی شما، اینکه مدام داره شما رو سرد و گرم میکنه، شده. دل شکستگی هایی که در دل شما وجود داره بابت یک کار نیست، بلکه کارت های من میگه که ناراحتی شما از این هست که مسائل کوچیک کوچیک شاید در نظر بیهوده یا کوچیک باشه، بغل هم جمع میشه و ناراحتی بزرگی براتون به وجود میاره. از خبرهایی که پیش رو هست این هست که کسی که دل شما رو به رنج آورده قراره که به سمت شما بیاد و بخواد که به شما قول ثبات رو بده، قول رسیدن به یه جایگاهی که سرد و گرم نشه، احتمالاً وعده‌ای به شما بده. وعدش رو به ما تا 50 روز آینده میگه که عملی میکنه، وعده‌ای رو میده و روی حرفش میمونه، به خاطر اینکه دوست داره ترمیم دل شکسته شما رو به وجود بیاره و شما رو از حالت ناراحتی دور کنه و خیلی براش دیده میشه که مهم هست که بهش اعتماد کنید. چه کسی هست که اینجوری دل شما رو شکسته و در پی جبران اشتباه خودش میتونه باشه؟ یه خوششانسی بزرگ توی 3 هفته آینده براتون دیده میشه از شماره تماسی که در اون عدد 96 یا یکی از این عددها رو داره براتون دیده میشه که یه قدمی برداشته میشه، 96 یا 9 یا 6 بعد از پیش شمارش. این شخص قبلا شما رو دودل کرده بوده و برای همین که قبلا شما رو دودل کرده بوده یا یه تصمیم واحدی نتونسته بودی بگیری،
سعی میکنی که این حرفی که با زنگ و تماس هست و به شما گفته میشه رو قبول نکنی، ولی در هر صورت به نفع شما هست و حتما که این شخص قدم خوبی رو برای خود شخص تو برمیداره. یکی دیگه از موضوعاتی که میتونه جنجال برانگیز باشه، یه قضیه‌ای که تو تا آخر پیش بینیش کرده بودی دقیقاً همونطوری خواهد شد که در ذهن تو اونطوری که پیش بینی کرده بودی پیش خواهد رفت. بهتره که یعنی توصیه میشه که افکار خودت رو مثبت کنی، چون به هر چیزی که فکر کنی همون اتفاق برای تو به وجود خواهد اومد. کارتای من داره خبر میده از این که فکر تو، باور تو داره زندگیت رو میسازه و تصویرسازی که میکنی و پیشگویی که برای خودت یا آینده یک چیزی در ذهنت داره تشکیل میشه دقیقاً همون طوری هست که شما تصور میکنید. پس بهتره که فکرهای منفی، افکار منفی رو از ذهن خودت دور کنی، چرا که اگر بخوای روی مسائل منفی تمرکز داشته باشی و اونها رو تصویر سازی کنی، مطمئنا ممکن هست همونها برات به وجود بیاد. ولی اگر بخوای که تصویر سازی خوبی داشته باشی، هر چیزی که در ذهن خودت در عالم رویا اون رو ساختی برات به وجود خواهد اومد. این خبری از عالم غیب برای تو هست که اختیار زندگی شما در دستان خودتون قرار داره. هر چیزی که بخواید برای زندگیتون فراهم هست و اون چیزی که باور داری برات به وجود میاد. بین 5 تا 10 روز آینده کسی دست تو رو خواهد گرفت و یه موقعیت خوب رو برات به وجود خواهد آورد. اگر کسی باهات قهر کرده، احتمال آشتی کردن شما و این شخصیت بین 6 تا 10 روز آینده میتونه خیلی زیاد باشه. من دست تو دست شدن رو میبینم برای شما و کسی که از هم کمی دلخوری داشتید، یا اینکه اگر کسی برای شما مشکلی به وجود آورده بود، حتی ممکن هست بین 5 تا 6 روز آینده یه فرصت خوب به وجود بیاره و یه جبران برای اشتباهی که انجام داده بوده. مهربون من، بهت بگم خبری به گوشت میرسه از طرف شخصی که برات درد سرسازی کرده بود. این شخص کارمای خودش رو دریافت خواهد کرد بین 5 تا 7 وعده نزدیک دیگه. ممکن هست حتی 5 تا 7 روز باشه، برای بعضی از دوستان 5 هفته تا 7 هفته پیش رو، که گفته میشه کسی که شما ناراحت شده بودید از دستش و به دست خداوند سپرده بودی که جواب اون کارش رو دریافت کنه، بین 5 تا 7 وعده دیگه کارمای کار خودش رو دریافت خواهد کرد. کسی هست دور و بر شما زبون تند و نیشداری داره مثل مار، ولی دلش مهربون هست، دلش پاک هست، حرفایی که میزنه از روی دلسوزی هست، ولی طرز بیانش طوری هست که ممکن هست شما رو عصبی یا ناراحت کنه و حتی از خیر کاری که میخواستی انجام بدی یا خیر کاری که میخواست برای تو این شخصیت انجام بده میگذری. ولی کارتای من توصیه به شما دارن، میگن که این یه نفر میدونی که دلسوز تو هست و طرز بیان یا صحبتش رو نمیتونه که درست کنه. بهتر هست که با این یه نفر حرف شنوی داشته باشی و کمی راه بیای، چرا که خطری رو دریافت کرده یا متوجه یه موضوعی شده و دوست داره شما رو هم متوجه کنه. ممکن هست که زبونش تند و نیشدار باشه، ولی خیر شما رو میخواد. پس بهتره آدم‌های خیرخواه خودت رو فعلا نزدیک خودت نگه داری و از دور شدن اونها نسبت به شما حتما که خودداری کنید. از اتفاقهایی که پیش میاد، احتمال اینکه کسی بخواد فضولی کنه توی 4 روز آینده توی زندگیتون دیده میشه و خبر این فضولی کردنش به گوشتون میرسه تا 6 وعده دیگش و شما متوجه یه شخصیت فضول در زندگیتون خواهید شد. احتمال قیچی کردن یا داشتن رابطه پر از سیاست که
این شخص دیگه نتونه فضولی کنه در زندگیتون دیده میشه و گفته میشه سعی کنید که عصبی نشید از این موضوع و وقتی که متوجه شدید رفتارهای با سیاستی داشته باشید به جای اینکه عصبی بشید و این موضوع رو به چالش و جنجال بخواید که بکشونید و پیش ببرید. خب دوستان مهربون من، خبر از موفقیت مالی و رشد مالی برای عزیزانی که تلاشی کردند توی 6 وعده گذشته یا از 6 وعده گذشته دیده میشه. اگر تلاشی کردی حتی برای آزمونی، مصاحبه‌ای، امتحانی، اگر تلاشی کردی در جهت یاد گرفتن علمی، هنری یا تلاش کردی برای جایگاه بهتر، مقام بهتر و به دست آوردن آرامش بیشتر، همه اینها حق شما هست و دوستانی که تلاش کردن به زودی نتیجه تلاش‌های خودشون رو دریافت خواهند کرد. شما متوسل به جایی شدید که ممکن هست کمی اشتباه باشه. دوست مهربون من، ممکن هست که در مسیر اشتباه قرار گرفته باشی یا متوسل به یک شخص اشتباهی شده باشی. حتما که یه بازنگری کن راه و مسیرت رو و با خودت خلوت داشته باش و حتی شده باشه چند دقیقه‌ای به خودت، به زندگیت، به راهت، مسیرت، هدفهات، آدمهای دور و برت اگر بخوای فکر کنی این کار رو انجام بده. مثل این هست که شما چند دقیقه فکر میکنید ولی این افکار طوری زندگی شما رو تغییر میدن که باعث میشه خیلی متفاوت تر از قبل و گذشته اشتباهاتی که هست رو ازشون دوری کنی و مسیرهای خوب و درست رو جایگزینش کنی. حتما تلنگری قراره به شما به زودی بخوره و یا شما متوجه این بشید که کجای کارتون اشتباه هست یا دلیل گره افتادن در کار شما چی هست. باز شدن یه گره، متوجه شدن یه مشکل و همچنین برای شما بعدش تغییرات مثبت و عالی در جهت خوب و شایسته برای خودت به وجود میاد و شما در زندگیتون یه تغییر خوب رو با توجه به پذیرش یه اشتباه و جبران اون اشتباه حتما در آینده نزدیک خواهید داشت. خب دوست عزیز من، از اینکه همراه من بودی خیلی ازت سپاسگزارم. امیدوارم که نکته‌های این فال رو برای خودت گرفته باشی و در زندگیت به کار ببری. من هر روز منتظر شما هستم با فال‌های جدید و نیت‌های متفاوت و تا فردا هم شما رو به خدای بزرگ میسپارم و فردا هم حتما با یک فال دیگه پیش شما خواهم اومد. خدا نگهدارتون باشه و شما رو به خدای بزرگ میسپارم.